یه دونش ما رو بردن بیرون ویلا، مثلا تور و گردش و نهار، بعد بهمون خزانه دادن. یه دونش هم اینجوری بود که قایمکی بود که من نباید میگفتم. من یه شخصیت مرموزی داره واقعا، حالا نمیگم بده یا خوبه. بیا عزیزم. فکر کنم همه اومدن بزنن همدیگه لتو پار کنم واسه یه چقدر پول. ولی الناس خیلی استرس داشت. تو جزو خانواده ای؟ آره، حالا نظرشون شاید باشم، نشون بدن که خیلی پشت همم، ولی من اینو نمیبینم. من گفتم رفتم خزانه دیگه باشم، احمد برید وایسید اونجا رای گیریتون کنید دیگه. استرس چی؟ از خانواده‌ای که صحبت می‌کردیم خیلی به نظرم فقط اسمه. به خدا ناراحت نمیشم. من همین که اومدم یه روز شما رو دیدم خوشحالم. و امیدوارم که اون لحظه تصمیم درست رو بگیرم. چه فکری میکنید الان؟ چی فکر میکنید؟ هیچی. برنامه چیه؟ اصلا دیگه به فکر نمیرسه. الان برای چی اینجا نشستیم؟ واقعا هیچ ایده‌ای ندارم. خیلی هم عالی، تاثیرگذار بود. شما هم عروسکای جدید. وای اصل جون اومد. چه خبری؟ نه شما هرچی شیک‌تر خبرها بیشتر. امیر رضا اینجوری کردی. برازندتون رو بذاریم اسمتون ملکه مارها. بد شد. میبینمتون نمسبتر اوی. خزانه خیلی پر استرس و چالشیه، درسته؟ خیلی. رگیری داریم دیگه یا مثل دیشب؟ نه رای گیری داری. بله. آماده هستی؟ چاره‌ای ندارم. رایی نداری. نه. تاکسی. بعد با اعصابش ناراحته. چی شد سروش؟ حس خیلی بدیه واقعا، حس خیلی بدیه. خیلی سخته یه سری چیزا. خیلی سخته. من رأی میدم. مسلما رأی میدم. میگن آدم به هر کسی دروغ میتونه بگه الا خودش. من میرم دیگه، فردا رفتم. اینا الان تو خزانه منو میزن. ما از رفتارهایی که اینجا میشه و اون بازی روانی شکل میگیره بیشتر ناراحت میشیم. عیب نداره، میبینیم هم دیگه رو زود. من که اصلا از دیروز با سر حرف نمیزنم. و دقیقاً از روز اولی که بچه‌ها رفتن خزانه اون عکسش به وجود اومد. اعلام کردن دیگه ما با کسی تیم نیستیم. ما رفاقتی با طرف نداریم. مسعود شاید یه حس خوبی به من نداشته باشه. رقابت، ولی رقابت سالم باشه. معرفت و دوستی و نمیدونم این که مثلا ما خانواده‌مون فکر کنم یه شعاره. میدونم که برای یک کار دیگه اومدم. اونجایی که من زمین خوردم همه حجم ها روی من بود، همه رفتن. دروغ اسمش دروغه، استراتژی نیستش. اینجاست که شاعر میگه رفتنی باید بره، تو نکن گریه براش. یعنی الناز خدا وکیلی هیچی تو ذهنم نیست. یعنی دیشب تا حالا دارم به خودم میگم که هومن فکرت خالی بکن، اصلا کار به هیچی نداشته باش، برو اون داخل ببین چه انتخابایی به تو میدن، نسبت به اون انتخابات تصمیم گیری کن. یعنی اصلا هیچ صفرم الان. واقعا سخته، واقعا برای منم به شخص خیلی سخته. یعنی دیشبم نمیدونم متوجه شده یا نه، دیروز از تا
حتی همین الان، حتی بعد از خزانه که چه اتفاقی میفته بعدش، رفتار بچه‌ها چی میشه، چه تصمیمایی میگیرن، اینا همش واقعا برام سواله. چون از دیروز انتخاب شدم خیلی فرصت فکر کردن داشتم و از این خیلی خوشحالم، حداقل به خاطر اینکه یه تایمی، یه زمانی و این وسط یه تایم استراحت شب تا صبحی که خوابیدم باعث شد یه ذره منو آرومتر بکنه، یه ذره تمرکزمو بیشتر بکنه که تمام تلاشمو بکنم تصمیم اشتباهی نگیرم، حداقل به چیزی که توی خودمه، فکری که دارم، منطقی که دارم. مثل تو فکر میکنم در نهایت، چون راه دیگه ای نداریم. درسته. چاره دیگه ای نداریم. ولی خوبی این قضیه این بود که نخواستیم بریم خزانه مخفی. بچه‌ها جلو به همه بچه‌ها رو انتخاب شد این قضیه. من واقعا از این خوشحالم، چون اگر یه داستانی بود مخفی کردم بود بچه‌ها ناراحت می‌شدن، حرفش میومد که چرا نگفتین، میتونستین اعلام کنین حداقل میرین خزانه و از این هر چیزایی که تا الان پیش اومده بود. دقیقاً این خیلی خوبه که یه همچه اتفاقی افتاد. بعد شانس من اولین چیزی که برداشتم همه بود میری خزانه. ولی واقعا برای من سخت بود، همش دعا می‌کردم که سروش من انتخاب نکنه، ولی کرد. ولی آخرش چی؟ حالا امروز نمیرفتی، فردا که باید بریم. بالاخره این حسی که دارم خیلی سخته برام، یعنی اگر آپشن این که باشه یکی رو باید حذف کنیم واقعا برام سخته، حتی اگه دلیل داشته باشم. بخوای بری خزانه یکی رو حذف کنی که اگه قرار بشه برام خزانه که آفر میدن که اون موقع شاید یکی حذف کردم، شاید یه چیزی. آره من دارم میگم اگر مجبور شدی مجبور بشم حذف کنی کیو حذف می‌کنی؟ ببین هنوزم زوده که بخوام بگم، چون هنوز واقعا نمیشه واقعا قضاوت کرد، هنوز صحبتی نکردیم. اصلا میگم میبینی که سورپرایز میکنم. ما دیروز وارد برنامه شدیم رای گیری، یعنی فکرشو نمیکنیم رای گیری بذارن، خزانه بذارن با ورود ما گذاشتم. من دارم میگم اگر مجبور شدی الان توی همین چند روز ورود اولمون 2-3 روز کیو حذف میکنی؟ سعی میکنم اون یک نوع آفر اونوریه رو انتخاب کنم، واقعا نمیخوام کسی فکر کن اصلا همچین آفری نه، من دارم میگم مجبور به حذف. میشه تو به من بگی اول؟ نه من میخوام تو سوال با سوال جواب نده. نه لطفاً تو کیو حذف کنم؟ اصلا چی بگم؟ صبح پا شده، یعنی اومدم بیرون دیدم این قفسه سینم داره در میاد. بچه ها فکر کنم چیز دارن، گل گاف زبون دارن. اختیارم از دست داده بودم، دستم مش شده بود اینجوری. هومن اومد پیشم گفت مسعود چته؟ گفتم نمیدونم هومن. خب چرا اینجوری شدی؟ احساساتی شدی؟ فشار میاد دیگه. فایتش زده بید که ما آقا یه ذره چیز میکنن، نگه میدارن خودشون. امروز کلا خیلی خوب از خواب پا نشدم، شب خوب نخوابیدم، نمیدونم اصلا کلا یه حال عجیبی داشته نمیشه. با یه حس خیلی بدی پا شدم. بچه ها اومدن هم ازم پرسیدن، یکم مثلا حالم به هم ریخته بود، روزو بد شروع کرده بودم. اصلا خیلی باش حال میکنم، ولی چون دیگه منو گذاشتی تو منگنه دیگه باید یه چیزی بگم، شاید الناس. اگر منم بخوای بپرسی همین سوالو، من سروش نه اصلا، به خاطر اینکه اونجا توی بازی گفت من آیسا چون گفته دنده بده، اصلا هیچ ربطی به اون دست. خیلی پسر گلیه خیلی، ولی حس کردم دیشب که زد زیر گریه، مردا خیلی سخت گریه میکنن، ولی حس کردم یه بار سنگینی رو دوششه، یه فشار خیلی زیاد و مریضم هست الان، سرماخوردگیش خوب نمیشه، به خاطر این فشار عصبی هم هست، داره رو سیستم ایمنی بدنش داره تاثیر میذاره. گفتم شاید این براش راحت تر باشه که بره تا اینکه مجبور بشه کسی رو بده بیرون. ببین دیروز اتفاقا نمیدونم با کی داشتم صحبت میکردم. الان بچه‌ها رو بردن خزانه؟
مالدا صفر. ازم بیچاره اعصابش خیلی خورد بود، ناراحت بود. گفتم بشور من حالم خوب نبود، اومدم بیرون. الناز میگه که مربوط به من، تو خودم با حتما با تو کاری ندارم، برو راحت باش. اصلا کلا یه حالی هم بود. میدونی چرا؟ چون کسی که میخواد بره خزانه همش احساس میکنه که بقیه دارن راجبش مثلا یه صحبت میکنن یا قضاوت میکنن یا میگه مثلا نکنه منو حذف کنه، نکنه منو حذف کنه. بعد یه حالی داشت، گفتش که شماها دارین یه چیزی میگین که من در جریان نباشم. بعد گفتم باور کن بجونه فلان، من واقعا نه اصلا همچین چیزی نیستش. گفتم من اصلا با سحرش راجع به بود صحبت میکردم، با این داشتم راجع به مثلا میکاپ هم صحبت نستم با روزا، راجع به تو آدم میخواد بره چون اونجا. مسعود حالش بد بود به منم هی میگفت چی شده در مورد من، داستان چیه؟ گفتم نه ما قبولت داریم، برو هر کاری که خودت صلاح میدونی انجام بده، اصلا فکرتو درگیر نکن. اصلا دلم نمیخواست نگاه کنم که چی جلومه، اصلا این اتاق چه شکلیه، چی توشه. ولی خب چشمو باز کردم و طبق تعریف بچه ها که یه سریا مثلا خوشحال بودن از حجم پولی که دیدن یا ریاکت هایی که داشتن، من اصلا خوشحال نبودم واقعا اینکه اونا رو دیدم و انقدر فشار رومه که الان این اتاق، این شمشا، این دلارا، هیچ چیش برام مهم نیست. وارد شدم، پول، طلا، همه چی چشممو زد. ماره دادم. باشم حالم بده. می‌بینی؟ اسم کسایی که رفتن خط خورده. تابلویی بود که روی دیوار بود. اسم تک تکمون روش نوشته بود و اسم خودم هم توی ردیف دومون بالا نوشته شده بود. تابلویی که نگاه کردم دیدم اسم بچه‌ها نیست، دلگیر شدم. هوام الان ابریه، اصلا نمیدونم چیکار باید بکنم. چیکار کنیم؟ هرچی از فکر کنم این توه. باز کنیم؟ باز کن. تو باز کن. خیلی استرسم. تو باز کن. پر استرسم، پر ناراحتی، پر این که نمیدونم چه اتفاقی میفته. من واقعا دست و دلم نمیره که اینو باز بکنم که ببینم الان چه آفری جلومه. تو باز کن. باز کن دیگه. با حالا دیگه باید ببینیم اونجا چی جلوش میذارن. یه وقتی اصلا فکر طرف کس دیگه است، مثلا میگن آقا شما باید ببینید 3 تا گزینه انتخاب کنی به طور مثال. یا مثلا یکی از سخت‌ترین یکی از سخت‌ترین منم فکر میکنم خزانه‌هایی که وجود داشته تا الان امروز. ولی این که گزینه بدن بهشون من فکر میکنم نمیدونم شما نه اسم نمیدن، اسم فکر نکنم بدن. اصلا درست نیست اینجوری، مگه نمیگن خودتون انتخاب میکنید؟ همین یه مقدار حالا اشاره وجود داره. من چون تا حالا نرفتم کسایی که رفتین خزانه اشاره مثلا حالا غیر مستقیم اینا بوده که مثلا حالا این به این دلیل یا مثلا اشاره به اسمی نبوده. حالا اگه اونجوری نباشه که بعد خودش تصمیم براشون
ببین الناز و با هومن خودشون برای حذف کردن آماده کردن، ولی فکر میکنم یه داستانای دیگه براشون چیدن. خودشون برای حذف کردن یه نفر حالا این انتخابه آماده کردن، ولی اون تو من مطمئنم براشون یه چیزای جدید گذاشتن. نمیدونم دیگه، حالا اینا میدونی که هر سری یه چیزی چیزی که خودتو براش آماده میکنی هیچ وقت اون پیش نمیاد، یه چیز دیگه ای بهت میده. آفر اول $5,000 به خزانه اضافه میشه، ولی باید برای یک نفر بالای 3 رای جمع کنید، وگرنه یکی از شما حذف میشوید. آفر دوم 1/3 خزانه را برای خود بردارید و هر دو از بازی خارج شوید. من اونو زمانی بهش فکر میکردم آفر دومو که دلیلی برای حذف کسی نداشته باشم. الان رأی من و تو یه رأیه؟ نمیدونم 2 نفره. نه 2 تا رأی میشه دیگه. تو جدا رأی میده، منم جدا رأی میده. مطمئنی؟ آره دیگه. بالای 3 رأی جمع کنید، وگرنه یکی از شما حذف میشه. یعنی من و تو الان تصمیم بگیریم که فلانی هست شه بریم اونجا رأی بدیم، 2 نفر باشیم، یکی از ما حذف میشه. اینم که 1/3 خزانه، یعنی الان $35,000 تقریبا، این چیزی حدود 10-15 تا هر دو از بازی هم خارج میشید. تو نظرت چیه؟ تو اگه چیزی تو ذهنت اومده اول تو بگو. اصلا نمیدونم. خیلی سخته. من فقط به چیزی که فکر میکنم برای این باید یه دلیلی باشه، یعنی یه دلیلی داشته باشیم، بی دلیل نباشه کسی رو حذف بکنیم. ولی الان دلیل دارم برای این، برای وقتی که اگر دلیلی رو کسی نداشته باشیم من مجبور بشم اینو انتخاب بکنم، ولی 50% منم 50% تویی. تو چیزی که تو ذهنت میاد و بگو، چیزی که فکر میکنی. خیلی کار سختیه واقعا خزانه رفتن. من به هر کسی که تا الان رفته حق میدم که چه حالی داشته، چه استرس و چه فشاری داشته، ولی تقریبا من تصمیمم رو گرفتم. یعنی از دیروز تا الانی که اینجام زمانشو داشتم که تصمیمم رو بگیرم. دیگه باید کم کم بازی رو یه ذره جدی‌تر بگیریم، شروع کنیم. دوستان جدیدم اومدن، اونا هم یه سری نظرات دارن حتما. به طور کلی سری موضوع ها دارن. بله. من خودم نسبت بهشون الان یه سری موضوع ها دارم. داری؟ بله الان دارم که با ما بعد از 24 ساعت اینجا هممون در موردم یه موضوعی داشتیم دیگه. بله. دیگه الان از دیشب تا حالا میتونی یه کوچولو شناخته باشی. بله. سوال دارم، صحبت دارم. دیشبم کلی صحبت کردیم. کی گفت؟ مثلا که گفته من میخوام رأی بدم، چرا اینجوریه بازی؟ کی گفت؟ من گفتم. دانیال بکنم. کی گفت؟ دانیال گفت. نه دانیالو میدونم. هومن نشسته بود، من و هومن گفتیم. نه اصلا ایشون از لحظه‌ای که اومده توی ویلا از فکر که اصلا من انتظاری از اون ظاهر دیسیپلین دارش یه انتظار دیگه داشتم، ولی یه سری چیزا رو اصلا نمیدونم تو باغ نیست. ولی بیاد بچه‌ها، ما اومدیم اینجا که با هم بازی بکنیم. اگه قرار باشه 10 نفر وارد بازی بشن و همه اون 10 نفر با هم دیگه خارج بشن، پس چه جذابیتی برای مخاطب داره؟ این چیزی نیستش که کسی با دسیسه و توطئه وارد شده باشه. و من هم جلوی این دوربین گفتم، هم تو هر جایی که نشستم اینو گفتم که باید بازی کرد. اگر فکر میکنین کسی، حتی من، اگر دارم جوری بازی میکنم که به مزاج شما خوش نمیاد، رأی بدین من برم بیرون. نگه داشتن همه با هم دیگه توی بازی به نظر من فولترین حرکت ممکنه، چون قراره بازی بکنین. حالا تهش هدفش پوله، ولی بیننده باید ببینه که چند نفر میرن بیرون. اگه قرار باشه همه با هم دیگه بیان، همه با هم دیگه برن، به نظر من اصلا منطقی نیست. نه گفت من اگه تو رپورتاج گفتم اگه بازی بخواد انقدر همینجوری مسخره پیش بره من رأی میدم. خیلی چیزه. به شما گفت؟ بورینگه. به من شخصی نگفت. اومد بیرون، هومن نشسته و منم نشسته بودم داشتم میشیدم.
خطاب به کسی نگفت. من گفت این شکلیه، خیلی بورینگ شده. چه رأیی مثلا میخواد بده؟ من رأی میدم دیگه، بازی کنه دیگه. تو چیکار کردی غیر از اینکه میای از این و اونمش خواهی اطلاعات بکشی؟ خودت چیکاره اینجا؟ نمیشه پول ور نداریم همینجوری بریم؟ خب این دوتا رو گذاشتن جلو. یعنی پس تو میگی دلیلی نداریم برای حذف کسی؟ من میخوام نظرتو بدونم. دلیل که اگه بخوایم الان دلیل بیاریم باید قشنگ بشین فکر کنیم. قشنگ فکر کن در مورد تمام بچه‌ها. اوکی؟ من میگم که اگه بخوایم ما این کارو بکنیم که یه پولی ورداریم که بریم، اینجوری بچه‌ها ما گروهی زحمت کشیدیم، این پولا رو 25000 تا بود، 10000 تا 12000 تا بهش اضافه کنیم. فکر می‌کنم این نامردیه که ما یه پولی ورداشتیم و رفتیم. تو خودت حست به چیه؟ اگر گزینه‌ای بود که تو مثلا راجع به بچه‌ها فکر کردی؟ من میگم اگه گزینه‌ای بود که مثلا بهمون گفته بود که میشد پولو نگیریم، اوکی، که به اونا هم ضرر نمیزدیم. متوجه چی میگم؟ ترجیح من بر این بود که آفر اول رو انتخاب بکنم، به خاطر اینکه اگر تا الان رأی ندادم، سکوت کردم یا فقط دیدم، شنیدم، دوست نداشتم که اون دلایلی که دارم، اون چیزایی که دیدم و ندیده و نشنیده بگیرم و خیلی بی دلیل خودم رو حذف بکنم. من فکر نمی کنم اینو تغییر بکنه. تغییر نمی‌کنه. نظر واقعی تو چیزی که فکر کردیم، ما وقت داشتیم از وقتی که انتخاب شدیم برای خزانه. چیزی که فکر کردی و دوست دارم بگی واقعا. بیا بشیم رو دایره بریزیم. خب از بچه‌ها هر کدومش. اوکی؟ میخوای در مورد همه نگیم، تو نظر تو بگو، در مورد کسایی اگر فکری داری یا دلیلی داری، یا شاید هم دلیل نداشته باشی، حال نکنی. خب چون مثلا بازی اینطوری بوده که یا من نمیخوام حال احساسی فکر کنم نسبت به این قضیه، یا اینکه دلیلی داره، خب نسبت به 1 نفر یا 2 نفر یا 3 نفر یا هر چی. خب اگر دلیلی رو کسی داری، انتخابی داری، به من بگو، بعدش هم من بهت میگم. یعنی الان اینجا من تو باید واقعی با هم صحبت کنیم دیگه، به یه تفاهمی با هم برسیم. غیر از اینه؟ نه. چون دلیل داشتم برای من مشخص بود که آفر اول گزینه منه. من اصلا احساسی نمیخوام فکر کنم، اصلا نمیخوام اینجا احساسی فکر کنم. همه بچه‌های دوست دارم، خودت میدونی، همون حسی که به تو دارم به اونا هم دارم. ولی میخوام بریزم رو دایره ببینم کدومشون بیشتر از همه اشتباه کرده. والا من این وسط ها میام با تو صحبت کنم استرس میگیرم. یعنی الان فکر میکنم من دارم دستیسه میکنم. همون سوالی که پرسید با استراتژی اومدی، گفتم واقعا نیومدم. شب باورت نشه من هیچ آیدیایی از بازی نداشتم، دوستم نداشتم، کنجکاوم نبودم بدونم این تو چه خبره. دوست داشتم خودم سورپرایز شم. دوست داشتم خودم تو چالش بندازم. ولی ببین باید قبول کنی اگر اونا همچین داستانی پیش می اومد که وارد می شدند و ما جای اونا بودیم، همچین داستانی رو ما هم داشتیم. یعنی ما هم به آدمای تازه ورود هم انقدر مظلوم بودیم، هم انقدر بهشون حجمه وارد می کردیم و ایزی تارگت می زدن دیگه، به راحتی میتونستن حذف بشن. حالا ببینیم، من به نظرم بریم توی ذره ببینیم چه خبره. ما اینجا نشستیم حرف میزنیم، بازور فکر میکنن خبریه. کاری رو که باید در ترتیب و رده مثلا چندم در دوستی و شناخت باشه، میاد میخواد از اول انجام بده. من دیدم اونجوری نیست. شما اومدی اینجا اول باید بیاد. باز آیسا به نظر من خیلی داره بهتر رفتار میکنه نسبت به اون. سروش تو چی؟ نظر تو چیه؟ ساکتی؟ نه آخه نظر من برعکسه. به نظر من اونی که نزدیک میشه خطرناک‌تره. منم باش. من شکم بیشتر روی آیسا. تو میتونی تو اون جبهه بزن، مشکل نداره. ما جبهه هامون یکی هدف ما باید اشاره کردم. هدف من هیچ وقت آرمان‌های خودمون رو زیر پا نمیذارم. آرمان‌های ما مربوط به این. سلام. آرمان‌هامون رو نباید خیال بشیم. سلام. بیا زحمت آیسا. سلام. بیا اینجا بشین. هاشمو نیاوردی؟ هاشم سلام. من بچه‌م خیلی خوابیده. اوکی، این حالا تو نظرت در مورد روزا بگو.
از نظر منم روزا کاملا بی اشتباه نبوده، به خاطر اینکه یه جاهایی حالا به اشتباه، تصمیم اشتباه یا واقعی نمیدونم، ولی یه جاهایی یه جوری رفتار کرده که انگار با سحر یا حتی با سروش تیمه و داره با یه روشی با اونا پیش میره. 2 تا کمه. دانیال چطور بود تا الان ویلا؟ خدا خیلی خوب. دیشب خوابیدیم دیگه با انرژی امروز. نه خودت میگم از خودت راضی اینجا بودی تا الان؟ اتفاقی نیفتاد که خودمو بخوام مرگ بزنم. نه رفتم توی اون اتاق ترسناکی شما ازش صحبت میکنین، نه نمیدونم کارتی کشیده شده، نه چالشی داشتم تو بازیمونم که حقیقت و جرأت و این چیزا بود که کسی نه جرأت درست بود نه حقیقت. ولی خب بذار من این سری چیزا رو بگم الان که اومدی، چون باید صحبت بکنم. در مورد تو مخصوصا با آیسا زیاد کار ندارم. یعنی بعد از صبحونه می‌خواستیم بریم توی چکین، توسط اومد گفت من راستش بخواد یه اتفاقی افتاده و این آقا من هی تاچ میکنه و من مسعود اصلا این جملهش این بود، مسعود من یه احساس راحت سیزی دارم. سروشم بود. وقتی که این رو گفت کلا عصبی شدم، گفتم خب دیگه موقعش فکر میکنم که همین به بسم الله با هم دیگه تنگامون رو وا بکنیم و دیگه رفتم سراغش. تو فیکی؟ یکم آره. یکم خیلی هستی. لحظه‌ای که اومدی میدونی چند تا باگ داری؟ من تحت نظر تا الان هم نیومدی با من صحبت کنی. صحبتامو گوش کن، بعد هر چی دوست داشتی میتونی حرف بزنی. زمانی که اومدی اینجا شما گفتی که ایشون نمیشناسی دیگه، نه مگه؟ نمیشناسم. بعد گفتی هم با هم نیومدیم، حتی یکی از سوال کرد گفت با هم اومدی، گفتم نه ما الان دیدیم. بعد 2 تا صحبت، یه بار گفتی 4 صبح پا شدم اومدم، بعد گفتی دیشب تو ویلا با هم بودیم ماهامو درست کرد. درسته؟ گفتم از صبح ساعت 5 صبح ماهامو درست. خب اجازه بده، شما اصلا تو ویلا مستعسلی به نظر من، نمیدونی چی کار بکنی. توجیه دانیال این بود که گفت من نمیدونستم، اولین تجربه رالیتی شو من جلوی کامرا هستش و من نمیدونستم که باید میتونیم بگیم که از شب قبل فکر میکردم حالا با توجه به برنامه‌ای که قبلا دیده بودیم باید بگیم که هم دیگر نمیشناسیم و من نمیدونم هدف چی اومدی، میای از بچه‌ها هی میخوای حرف بکشی، چیزای منفی رو سوال میکنی، بعد یه سری کارا داری میکنی. من لیدر اینجا، گوش بکن، یه سری چیزای اول آداب و معاشرته، باید حریم آدما رو بهشون احترام بذاری. میخوای تو اتاق کسی بری، مخصوصا خانوما، باید در بزنی. میخوای بری تو عکس کسی، باید سوال بکنی. میخوای به یه نفر نزدیک بشی، مثلا شاید یکی دوست نداشته باشه روش این چیزایی که دارم میبینم من از هیچ کی به من نگفته، حالا امکان داره باید یه احساس میکنم که میخوای مراحل رفاقت رو از آخرش بیا، یه ذره آروم باش، بذار ما تو رو بشناسیم. من تا الان تو رو یه آدم فیک دیدم اینجا که تو برعکس ظاهر زیبا و چیزی که داری، خوشتی پستی داری، یه سری از چیزایی که مربوط به آداب و معاشرت اولیه‌اش رو رعایت نمی‌کنی. سنت هم کم نیست ماشاءالله، آدم پخته‌ای هستی، مگر اینکه هدفت یه چیز دیگه بود. همش تو ویلا می‌رم این ور اون وری، میری اون ور، تلفن میای این ور، مسیج میدی، بعد یهو حالت عوض میشه، نمیدونم یه از این کارا رو می‌کنی. من حواسم بهت هست، یعنی الان رأی من بدون با هم دیگه درگیریم. من تا حالا تو این ویلا با کسی درگیر نشدم، ولی لحظه‌ای که اومدی یه سری کارا داری می‌کنی که من اولین بار از دیروز دارم می‌بینم. به عنوان شخصی که تازه اومدی اینجا باید حواستو جمع بکنی که یه سری چیزا حریمه. حریمم اجازه میخواد. من خودم بعد از 11 روز میخوام برم توی اتاقی 10 تا در میزنم. اگر چیزی هست، سوء تفاهمی هست یا سوء برداشتی هست، با هم در موردش حرف بزنی که اگر من در میزنم یه سوالی، من چرا نباید بگم عشقم؟ من انقدر شهامت داشتم بلند شدم گفتم تو دیگه امیدوارم الان دیگه منو درک کنی. منم ازت تشکر کردم. پس دلیلش هم میگم اگه دروغگو باشی. یه چیزی من به شما بگم، از نظر من توی این جمع از برای خود من دروغگو داشتم که بگم. شما با چه اجازه یهو میپری میری تو اتاق دخترا؟ نه اینکه اجازه من درست نیست، این احساس بدی برای خودت دارم میگم. رأیو همین روز اول نخر برای خودت، وگرنه دستم که تا الان بالا نیومده بعد واقعا میاد بالا. من یه رأی تو یه رأی، اصلا تهش به تفاهم میرسیم که کدوم حذفیمون باشه. آدم مورد اعتماد میبینی بیرون بریم بهش بگیم که این کارو بکن و نره بگه؟ همینو دارم میگم. با این حرفایی که من زدم توی یه سری چیزا اومد دست. اصلا این کارو بکنیم یا نه بذاریم تصمیم بگیرن یکی از ما حذف بشه، بچه‌ها رو وارد بازی نکن. آخه ما الان آفری دیگه نداریم. خب دیگه این میتونه یه گزینه باشه.
که ما 2 تا رأی داریم ولی بچه‌ها رو وارد بازی نکنیم که رأی سوم رو بگیریم. اونا تصمیم بگیرن که یکی از ما حذف بشه، حالا یا بعدش یه چالشی ایجاد میکنن یا نمیدونم طبق چی بخوان نظرسنجی بکنن یکی از ما حذف بشه، یا تو میگی به یکی از بچه‌ها رو وارد بازی کنیم. خب یعنی منظور اینه که اوکی الان متوجه شدم، یعنی اینکه من و تو بریم اونجا الان به توافق برسیم، مثلا آقای فلانی خانم فلانی بریم من و شما 2 تا رأیمون رو میدیم، خب بچه‌ها به کسی رأی نمیدن، بعد تصمیم گیری کنه خود کارگران که کدوممون بریم بیرون. میتونه اینم یه گزینه باشه از نظر، ولی کسی رو وارد بازی نکنیم. یعنی نریم بازی کنیم که بگیم آقا بیا به این رأی بده. چون الان اصلا کلا یه جنبندی 50% بخوایم بکنیم، من فکر میکنم با حرفایی که زدیم یه رأیمون میتونه سحر باشه، یه رأیمون میتونه سروش باشه. درسته. پس اون چیزی که من فکر میکنم در مورد اون تیم نمیشه صحبت بشه دربارش، که بخوایم بریم به اونا بگیم که خب مثلا بیا رأی بده. نیست همچین چیزی. چون میره مثلا به روزا من برم بگم که مثلا بیا به سحر رأی بده، خب میره به سحر میگه دیگه، سحرم میاد به ما رأی میده، یا خودشون 3 نفرن میان به من و تو رأی میده. میدونی چی بهت میگم؟ خالف چیکار کنی؟ این چه آفرایی خدایا. راجبه این چه فکر میکنی؟ اینم خوبه. الان تو به نظر تو فکر میکنی حذف نکنیم یا حذف کنیم مثلا؟ دوستان خانومی که اینجا نشستن، من بدون اجازه وارد اتاقتون شدم. خواهشاً اگر من این کارو کردم بگین. امروز دم درس یه چیزی از من میخواست، صدا زد، در زد، اومد تو. امروز هم که اومدین آره دیگه در نزدیم. مثلا بچه‌ها هر موقع میان چرا در میزنن یا پشت در مثلا هومن خودش دختر رو میشه بیام تو فلان، ولی شما همینجوری میاد داخل. چه تایمی؟ امروز صبح دیگه، یا مثلا دیروز هم که ورود زدین همینطور بود. همون جوری که بچه‌ها چیزهایی رو که دیدن منو قضاوت کردن، منم ترجیح میدم اون چیزی که اگر از کسی ببینم قضاوتش کنم. من ندیدم که بیاد توی اتاق بدون اجازه، شاید هم اومده اون تایم من تو اتاق نبودم. خب نه، دیروز که به خاطر اینکه اتاقو بهمون نشون بدم من اومدم. و یه چیزی که هست اینه که من واقعا آدمی هستم که همه چیزا رو احترام گذاشتن، نمیدونم به کسی بخوام بی احترامی نکنم، اینا همه رعایت میکنم. حالا اگر که اینجوری شما برداشت کردین، واقعا نمیدونم چرا همچی برداشتی شده یا اینکه هدف چیه. من چیزی که دیدم دیروزم برگشتی هومن 42 سالشه و اگه سلیته باز این کلمات چیز زشته برای یه دونه آقا داری حرف میزنی. من خودم هنوز احترام من همه اینجا آدمای با احترامی هستن. یه سری چیزا رو با خودت آوردی که مال این محیط نیست. من نمیدونم اون چیزایی که آوردی صمیمیت باحالیه، ولی اون صمیمیت مال زمانی که شما اجازهش از طرف مقابل داشته باشی. این کارات هیچ کدوم بامزه و باحال نیست. میخوام از دور بهت بگم، میخوام کار بکنی باحال، اینجوری آدم باحالی به نظر نمیاد. بیشتر یه آدمی به نظر میاد که افراد تو رو بعداً جلوتر علیرغم میل باطنیشون ایگنورت میکنن. اینو بهت بگم که در جریان باشی از دور چطور ببین. تو 24 ساعت خیلی ها این همه چیز. اصلا مسعود امروز از خواب بیدار شده بود، کلا یه فازی داشت، اصلا یه فاز جنگی داشت که دیگه پرش گرفت به پر دانیال دیگه. دروغ گفتنت هم اونجا اصلا چیز نبود. خب حالا من درباره این قضیه الان ما چیزی که داشتیم بیرون صحبت می‌کردیم همین بود. آره. خب آیسا جان شما بگو. نمیتونی تو که میتونی به همین راحتی تو روی من سر میز دروغ بگی، به همه 3 تا دروغ میگی. اصلا من چه دروغی گفتم؟ دیگه هم دروغه دیگه. من 3 تا من دروغ. اولا که از دور اومد آیسا گفتی که من دوستمونم اومد، من ایشونو میشناسم. نه بابا همین الان با هم اومدی تو. چطوری میتونی اینو بگی؟ با هم چیز خاصی نیست، راست بگو. من احساس میکنم شما اگرم تو برنامه اومدی با برنامه اومدی. من حواسم بهت هست، خیلی هم حواسم بهت هست. این پشت این داستانه یه فکری هست دیگه، داره میخواد ما رو یه کاری بکنه که ما بریم با یکی صحبت کنیم، اینجا رو باند بازی کنه، حتما فردا شب داستان دیگه. خب من اصلا اینجوری چیز کنم. الان تو رأی بیشترت به کیه؟ الان که شمردیم که رأی سحر 4 تا شد، رأی سروش 5-6 تا شد. شخصی بگو. ببین در نهایت تو هر کدوممون شخصی میریم دم تروی. خب درسته اینجا باید به تفاهم برسیم قطعاً، ولی هر کدوممون شخص به شخص میریم برای رأی دادن. رأی تو کیه؟ من فکر میکنم همون سروش، چون بیشتر از چیز. خب رأی من سحر. سحر؟
شما حتی اینجا هم الان نمیدونم. احساس میکنم خیلی بیشتر خطا رو اون میده. مطمئن؟ چیزایی که دارم میبینم. خب الان ما رفتیم. حرف نمیزنه، مسیج میده. مسیج میده؟ آره. الان فهمیدی که مطمئنم. منطقی که جلو داریم میریم اینه که من دارم میگم که خب اون آقا 6 تا منفی خورد، این خانم 4 تا منفی خورد. ولی با صحبت‌هایی که الناز کرد و فکر کردم که حالا اینا توی اتاقن و شاید چیزهای بیشتری متوجه باشه و گفتش که پیامک‌های مخفی این وسط اتفاق افتاده، در صورتی که منم شماره بچه‌ها رو دارم، اینستاگرامشون رو دارم، تا به حال نشده به هیچ کدومشون هیچ پیامی بدم. یه لحظه یک چیزی تو مغزم گفتش که باز هم احساسی عمل نکن، یکم منطقی تر باش. اینجاشو گذاشتم به عهده الناز که حالا مطمئنم براش خیلی سخت‌تره. نمیدونم چیکار کنم. ولی نه به مسعود، نه به روزا، نه به سروش نمیتونیم بگیم بیا به سحر رای بده. مسعود، روزا، با امیرزا صحبت کنیم. امیرزا اصلا این دوتا جدیدا مگر اینکه با دوتا جدید حرف بزن. اجازه است من این چیزی بگم؟ فقط در مورد این قضیه با هم اومدن، چون همین الان که من گفتم با دانیال داشتم صحبت می‌کردم سر همین بود. دقیقاً گفتم برای بچه‌ها یه شفاف سازی کن، چون من صادقانه گفتم من دانیال رو نمیشناسم و اولین باری که دیدمش خیلی صادقانه روزی که قرارداد بستیم، قرارداد من و دانیال با هم بود، چون شما از حضور ما اطلاع نداشتین و قرارداد که بستیم گفتن قرار شما حضورتون با هم باشه. نه با هم حرف زدیم، گوشی منو همین الان بیارید، من نه فالوش دارم نه مسیجی بینمون رد و بدل شده. دیروز نه پریروز که من اومدم ویلا، دانیال توی ویلا بود. من از ساعت 6:30 رسیدم، هیچ کس تو ویلا نبود. دانیال در باز کرد، اتاقمو بهم نشون داد و تازه اونجا شماره‌شو داد که گفت اگر چیزی نیاز داشتی، من ویلای اون سمتم، حتی جدا بود سمت راست و چپ ویلا، بچهای کارگردان میدونن، گفت تماس بگیر که برات بیارم. که من زنگ زدم گفتم یه اتو برای من بیار، آورد و هیچ صحبتی نداشتیم تا فردا صبحش که بیدار شد. این 5 صبح که میگه واقعا 5 صبح بیدار شده بود، هماهنگ کرده بودیم که صبح بیدار شه من موهاشو ببافم. با هم اومدیم از اون ویلا و اینجا من خودم متعجب شدم. بعد بهش گفتم چرا به بچه‌ها گفتی چند ساعت وقتی ما دیشب اومدیم همدیگه رو میشناسیم، این باعث بی‌اعتمادی میشه. گفت من نمیخواستم به بچه‌ها دروغ بگم، من فکر میکردم جلوی دوربین برای مخاطب باید اینجوری باشه که ما همدیگه رو نمیشناختیم و یعنی قصد دروغ به بچه‌ها رو نداشتم و من اینو شفاف سازی. و تیم کارگردانی هم من گفتم که شما مثلا یه جوری انگار ندیدین. شب روزا گفتم نه ما از شب قبلش توی یه ویلا بودیم کلا، ولی نه اصلا در مورد بازی این که قراره چیکار. تنها حرفی که زدیم گفتیم که کار ما دوتا خیلی سخته، چون بچه‌ها با هم انس گرفتن، با هم عادت کردن، اعتماد کردن، همدیگه رو شناختن و ما داریم وسط بازی وارد میشیم. قطعا یه گاردی رومون هست، در همین حد نه با هم استراتژی چیدیم، نه اینکه گفتیم من پشتم تو برو پشت من. چرا من عقبال تو من فقط گفتم میخوام از یه چیزی دفاع کنم، اینو به همین الان گفتم شما میپسندی توی اتاق هستی به عنوان یه خانم یه درد نزده بیان تو، امروز دوباره این تکرار شده. باید اصلا شما اجازه نداری، تو اصلا اجازه نداری این کارو بکنی عزیزم، شما اجازه نداری. و وقت ببین من دارم نگاه، شما داری یک چیزی رو درست میکنی، من چیزی رو درست به شما دیکته شده داداش، من میدونم اینو به شما دیکته شده که بیای اینو به من بگی. اگر تو فکر می‌کنی به من چیزی، به تو هم یه چیزی دیکته شده بیای اینجا و من حواسم نه این هم تو حواست به من باشه، من حواسم به تو، من با تو جنگ دارم. من با شما جنگی ندارم، متاسفانه من با شما جنگی مواظب هستم، ولی من با شما جنگی ندارم. من دارم دیگه، دارم رو بهت میگم تا امروز با هیچ کی نجنگیدم اینجا. صحبت کردم ولی با تو احساس میکنم نمیتونم. احساس میکنم که طرف خیلی تنها موند و فکر میکنم یهو وقتی هنوز چند ساعت نگذشته نمیتونیم راجع به کسی اینجوری صحبت بکنیم و بعد اجازه بدیم یه تایم بگذره بعد راجعش اینجوری صحبت بکنیم. یه چیز دیگه تو البته تو شما دانیال جان یه جنسی از شخصیت رو داری که بسیار قشنگ از نظر من، ولی من درونت مستاصل بودن رو میبینم.
میخوای یه کاری انجام بدی، اومدی هم براش از نظر من، ولی اومدی دیدی نه اینجا جاش نیست. الان هم داری من دیدم تو سوالاتت، ببین سوالاتت از نظر من یه سوالاتی بودش که نمیخورد بهت اصلا. سوالات کاملا تخصصی بود از بچه اونجا نشسته بودم. کی با کی بده؟ کی کیو انداخته بیرون؟ کی با کی مشکل داره؟ تو باید بازی نه بازی من باید بازی کنم. من میخوام باید بازی کنم. من با تو بدم. من باید بدم دیگه. خب میتونی داشته باشی این کار، چرا نباید بکنی؟ تمام سعیمو میکنم بدمت بیرون. مشکلی نداره. آدم باید بالاخره یه چیزی داشته باشه که بدون آقا طرف مقابل چه کاری کرده که من به اندازه کافی تا الان از چیزایی که باگ داشتم از شما الان یه سری چیزا یادم رفت. میرم ان شاءالله مینویسم که سری بعد یادم باشه، اینجوری نوت پار برات میخونم. و احساس میکنم که خب فهمید اینجا چه خبره دیگه. متعهد شد تحت نظر من، یه کلمه هم حرف نزده بودم بهش و همه بچه‌هام موافق بودن اکثرا با این. حالا یه سری هم امکان داره موافق نبوده باشن با این برخورد من، اما من اینجوری میتونم با یه آدمی که حد و حدود خودش رو بلد نیست این رفتارم میتونم بکنم که حد و حدود خودش رو بدونه. و اینکه حواسم بهت هست، همینقدر که حواست هست اوکی. مخلصم. ممنونم که اینقدر بولد دیدی منو، رقیب قدری دیدی که همچین اتفاقی داره واسه تو. من آدم قدری ندیدم. گوش کن، بعد خواستم بهت بگم که اینجا نمیتونی یه سری کارا انجام بدی. من هستم. من انقدر حواسم به رفتارم قدرترشم. به هیچ کدوم از بچه‌ها بی‌احترامی نکردم. با هر کسی هم که قرار بود عکس بگیرم با هم دیگه صحبت کردیم، گفتم با هم یه دونه عکس بگیریم. بدون اجازه تو عکس کسی نرفتم. کسایی هم که بیرون از اینجا منو میشناسن، شخصیت منو میشناسن که اتفاقا خیلی خوبه با کسایی که بیرون هستن بدونن شما اومدی اینجا. من این چیزی که دیدم و دیدم بقیه بچه‌هام موافق هستن یا نیستن خودشون میگن. در کل خواستم بگم که اینجا حواستو جمع کن. اینجا به هر حال اونجوری هم نیست هر کاری دلت بخواد روز اول اومدی بکنی. یه سری موازین اخلاقی وجود داره بین آدم و اولی است. بد نیست آدم رعایت بکنه. مثلا شما که ماشاءالله پخته‌ای، من نمیدونم چرا این چیزا رو ازت دیدم یا این همه زیاد. حواستو باید جمع کن. اینجوری نیست که اینجا خانوم است در نمیزنی میری تو. این قضیه رو صحبت کردیم میشه اگه چیز دیگه ای دارید وارد. من دوستم رو این کلید کنم. من دوستم با همین باهات بجنگم و همین برام کافیه. من جنگی ندارم. من چون تا اینجا که بودیم با هیچ کدوم از بچه‌ها همچین مواردی رو ندیدم. همه یک دست. الان که شما اومدی چرا در مورد آیسا نمیگم؟ نمیدونم آیسا درونش چیه. چیزی که تا الان شو شده دارم نگاه میکنم اینه. امکان داره بچه‌ها با هم مخالف باشن، مثلا برعکسش باشه یا اصلا با یکی دیگه باشه. من برای اولین بار در این ویلا تصمیم گرفتم با شما صحبت کنم و اعلام موضع دارم میکنم باهات. مرسی که گفتی. مختصری. من برم یه آب بخورم و یه قهوه بیام. میتونیم بریم؟ تبسمم فکر نمی کنم رای بده. میدونم تبسم از با سحر اوکی نیستا، ولی بعید میدونم به خاطر جلوه خودش بخواد قبول بکنه و رای بده. چرا در مورد سروش اینو داری میگی که به خاطر که از دیروز سالو به نزدیک شده؟ یعنی چی؟ یعنی هی داره فالوت میکنه؟ برای چی؟ فکر میکنم رای خریده، یعنی الان رو تاثیر گذاشته. نه اون که اصلا به من گفت برو به فلانی رای بده. مثلا دوست داشتم بهش بگم که مگه تو میری اون تو هر وقت خودت رفتی تصمیم بگیر. من اصلا کاری به حرف اون ندارم. برای من بیشتر الان از این تیمی که بهت گفتم انگار سحر رئیس اون تیمه. دارم بهت میگم مسیج میده بهشون که حواست به فلانی باشه، فلانی کن، فلان کارو بکن. حالا کلا خودتون مثلا چه حسی دارید نسبت به بچه‌ها؟ نظرتون چیه؟ کلا اومدید مثلا شما یه ذره تعریف کنید از وایبی که گرفتین از بقیه، هر چیزی که هست. ببین دقیقاً همون که خودت گفتی مثل بازی مافیا میمونه دیگه. بعضی موقع یه دفعه سفید میشی، یه دفعه 3-4 شب همه میریزن روت. ممکنه که یه هجماری وارد بشه، خواسته و ناخواسته، و این قانون بازیه. باید آدم جنبه‌شو داشته باشه، تو بازی بمونه، ببینه باز بیشتر بشناسنش بچه‌ها. و اینکه من فکر میکنم که چیزایی که دوستمون گفت از سمت دیگه ای داره میاد و اون چیزی نیستش که خودش بخواد درباره من قضاوت بکنه. اگر واقعا کاری بوده باشه که من کردم، این کار من خودم قبول میکنم و میگم من بی‌احترامی کردم، بدون اینکه به کسی بگم رفتم تو عکسش تو اتاق خانم وارد شدم. در صورتی که من الان به آیسا پشت در گفتم آیسا جان میتونم بیام تو یه دونه موس به من بدی، از بیرون در صدا کردم. و اینکه ناخودآگاه جای دوربین حالا یه دفعه آدم اینجوری
یه نفر رو بخواد تخریب بکنه، من فکر میکنم که از جای دیگه ای نشأت میگیره و من تو موضع چیز نیستم، تو موضع مقابله نیستم که بخوام کارت داشته باشم. بذار اصلا بهت بگم چون داره ضبط میشه. روزا دیشب نه پریشب که خیلی عصبانی بود از سحر و باهاش صحبت نمیکرد، لابلای حرفاش برگشت گفتش که من خیلی از دستش ناراحتم چون تا الان به من مسیج میداد، میگفت حواسم به کی باشه، میگفت چی کار کنیم، پلنمون چیه، برنامه‌مون چیه. الان که رفته خزانه اینو میتونست به من بگه و نگفت. پس روزا هم با اینا یه چیز دیگه. دارم میگم تیمه، ولی خط بده کیه؟ کسی که داره خط میده به اینا، حتی میتونم بگم مسعود. اوکی. قلباً موافق نیستم هیچ کدومشون از اینجا برن، ولی منطق گفت این کار رو انجام بدم. خیلی ناراحتم. تو نظرت با نظر من یکیه؟ من نظرم با نظر شما موافق. چون من فکر میکنم اگه رئیس بانک حذف بشه چی بگم والا، چی کار کنم؟ میدونی از دیروز تا الان این خوره داره مغز منو میخوره. منم همینطور. الان واقعا تصمیم گیری خیلی خیلی سخته. من دیروز به صورت اتفاقی داشتم رد می‌شدم، اونجا سحر و هومن بودن. شما به عنوان یه شخصی که هنوز 24 ساعت نشده اومدی اینجا، داری به هومن توضیح میدی که من رفتم رپورتاج گفتم این مسخره بازی‌ها چیه، من فردا رأی میدم یا هر چیزی. این حرف شما باگه از نظر من. حالا اگه چیزای دیگر رو فاکتور بگیریم در مورد این خیلی دوست دارم صحبت کنیم. من دیشب خیلی ناراحت شدم که این حرفو چرا به هومن زدی، گفتی این بازی چرا اینجوریه، من اومدم اینجا بازی کنم و فردا رأی میدم. حتما روی چه حسابی شما می‌خواید رأی بدین الان؟ اینو اگه توجیه کنی ممنون میشم. ببین من همین الان صحبتمون دم اونجا نشسته بودیم گفتم که اگر قرار باشه که بازی صورت نگیره تا ته و همه بخوان هی بگن این خواهرمه، اون برادرمه، این دوستمه، این آشنامه، خب پس بازی پیش نمیره که 10 نفر میان 10 نفرم خارج میشن. خب الان چه اومدی برای بازی نیومدیم؟ خب من از امروز با تو بازی میکنم. من میدمت بیرون، تو فکر نکن بیای اینجا بعد 11 روز دست در نکن. 11 هم اینا رو بذار. من اگه بزرگ میدیدم مثل سروش من میذارم با حرف میزنم، کوچیکی گوش میکنی انجام دادم میدمت بیرون. اینجا نمیشه 11 روز اینجا بچه‌ها از اعصاب و روانشون مایه بزنن، تو بیای اینجا 2 روز بمون اینجا، یکی رو بدی بیرون، تو هر کدوم بدی بیرون مطمئن باش صبحش میام اصلا بالا سرت اینجا بالا 8 دارن. نمیتونی اصلا اینو یعنی شما حالا فرض کنیم مثلا من رفتم بیرون، شما اصلا رأیم دادید، به بعدش میخوای چیکار کنی؟ خودتون تصمیم میگیرید یکی بعداً بچه‌ها رو میدین بیرون. اونش دیگه به ما اونش میدن نفرات بعدی اینجا پول برداری بریم. اون پول من برای پول نیومدم قربون. شاید شما واسه پول اومدی ولی من واسه پول نیومدم داداش. اون پولا واسه شما پول داداش. برای شما خیلی پول نیست. واسه من کار یه روز کارم. اگه نیومده بودیم خدا بهت برکت بده. اگه نبود که نمی‌اومد اینجا مثل بچه‌ها بودی دنبال این یار جمع بکنیم. ما اینجا پول اگه جمع بودش آره شما می‌خوای تکی ببری برای ما، چون این پولی نیستش. حالا برای بقیه بچه‌ها والا نبوده. یعنی $2000 برای شما اگه پول نیست، برای بقیه بچه‌ها پوله. شما پس تشریف می‌بری بیرون. شما وقتی که برنامه تموم شد به نظرم یه تست بازیگری بده، چون بازیگر بسیار خوبی هست. باشه. اون سناریویی هم که بهتون دیکته شده که قسمت چندم باید چی کار بکنید، سناریویی که دیکته از قبل واسه چی وارد شدید. قسمت بعدی من که والا از روز اول میدونستین که کی میخواد بیاد، چی بیاد. بازنشر از این دارم بهت میگم، این ویلا از توی این بازی مال ماست. شما نمیتونی بیای اینجا با قوانین ما بازی نکنی. اومدی بازی کنی، منم روبروت وایسادم، واضح نرفتم پشت سر حرف بزنم، نه هیچی. بازیگری مال توئه. من گفتم به کسی میخوام به کسی مشخصا رای بدم. من تا حالا بازی نکردم. حالا من اومدم تو این ویلا، این کاراکتری که الان دارن دوربین از من میبینن اولین بار تو این ویلا، به خاطر اینکه یک کاراکتری اومده اینجا که میخواد خلاف اون چیزی که تو این ویلا اومده اینجا. شما اومدی توی این ویلا بعد از ما. اگر قرار باشه کسی دیکته کرده به شماست که بعد اومدی. ما که اینجا اومدیم ریل داریم بازی میکنیم. ببین خوشحالم که همین الان آیسا از من پرسید اگر بخوای یکی رو حذف کنی کیو حذف می‌کنی، که من فقط گفتم که واقعا من نمیتونم چیکار کنم، هیچ کس از بچه‌ها رو باگ نداره. ولی من تو رو حذف خب میگم ببین این اگه رأی میدی نمیدم، من بهت رأی میدم. تا جایی هم که بتونم بعد رأی میخرم
و میدمت بیرون. مطمئن باش جای تو این ویلا نیست، این پول مال بقیه بچه‌هاست. نشه جونت. قربونت. بچه من باید برم یکم آقا بیا من گوش کنم چیزا برام. میخوای بریم رو صحبت کنم؟ بعد شما میریم میایم دوباره. مطمئنا مردم از رفتارها اینو متوجه میشن که بخوای یه سری چیزا رو جلوی دوربین عنوان بکنی برای دیده شدن اصلا درست نیست و آخر سر با انگ فیک بودن جمع و ترک بکنی و بگی من امروز نمیدونم جنگ دارم باد و میدمت بیرون. اصلا مسئله نیست. من برای برد و باخت نیومدم و این صحبتی که شما میکنین که شما برای برد اومدین اینجا و پولشو میخواین حرفا واقعا اینطوری نیست. بهتره که قبل از اینکه دیگران رو بشناسین قضاوت نکنید. شاید به خاطر دیده شدن یه سری حرفا رو زدن اصلا درست نباشه. طرف اومده میگه شما چرا به هم گیر نمیدید دیروز؟ اصلا اومده میگه بازی دارید خیلی دیگه با هم دیگه مدارا میکنید. خیلی خب منم اومدم مدارا دیگه نکنم. من میتونم انتخاب کنم به چیزی که واقعا از گیر بدم. 24 ساعته اومده همش تو این اتاق هست. آقا این اتاق آخرین اتاق این ویلاست. این همه اونجا تو اتاق دختره چی کار داری همش؟ من مشکل من با اینه که تو کی هستی که ما اومدیم اینجا رئالیتی بازی کنیم، تو میای به آیسا اتاق نشون میدی و اونجا حضور داشتی و میای سر میز به ما دروغ میگی. چه دلیل داره دروغ بگی؟ دیروز من گفتم میگه استرس گرفته، الان آیسا میگه که نه، برگشته گفته که جلو دوربین قرار بوده اینجوری بگم. این بازم یه دروغ دیگه است. غیر از اینه؟ استرس گرفته چیه؟ 2 هفته است این بالاست. 2 هفته است بالاست. داره همه ما رو به من میگه دیکته کردی. اونی که دیکته شده تویی. نشستی همه رو آنالیز کردی اومدی اینجا. میدونستی اینجا هر کی چه کاراکتری داره. تو فکر نکن ما اینجا بچه‌ایم. من از ورودت متوجه شدم. توی ویلای قبلی هم چون یه شب و توی یه ویلای مشترک بودیم، خب میگم این سمت بود دانیال، من این سمت بودم، ازش اتو خواستم، اتو رو آورد دم پله ها صدام کرد، نیومد بالا. یعنی به خودش اجازه نداد بیاد بالا با اینکه بالا سالن بود 2 تا 3 تا اتاق دیگه. از پایین صدا زد آیسا جان اتو رو برات آوردم. من رفتم پایین گرفتم اومدم. یعنی یه همچین رفتاری هم دیدم، حداقل فکر می‌کنم منصفانه باشه من اینم اعلام کنم. نه من اصلا میگم مثلا سوء تفاهم. دیروز من میگم سوء تفاهم، چون من خودم 2 تا سالن 2 بار خودمو دارم میگم اتاق خودمون دخترها رو یهو فکر کردم از این سالن دارم میرم تو اون سالن. اینجوری هنوز برام ویلا جا نیافتاد. نه اون لحظه فقط تنها چیزی که بود که ایشون گرفته الان اینو میگه، همش داره میگه اتاق دخترها، این بود که 5 دقیقه گذشته بود همه بچه‌ها یه بار خود آقا مسعود این کارو کرد، یه بار امیررضا گفتش که ویلا اینجوریه و امیررضا من از در اتاق دخترها اصلا برد داخل. خب و نمیدونم چی شد، دفعه صداش کردن، چه اتفاقی افتاد، من موندم توی اتاق که داشتم میگفتم که چقدر اتاق شما بزرگتر از اتاق ماست، مثلا چه تختتون قشنگه، این خونه انگار اومدیم تو گیم آف ترونز، یه همچین چیزی. که یه دفعه بهنا اومد تو گفتش که تو اتاق دخترها نباید باشی، بیا بیرون. این چیزی بود که اتفاق افتاده. اصلا مهم نیست. من میگم واقعا نمیخوام. نه میفهمم، بهت حق میدم، میگم که حق میدم که ندونی چه خبره چه جوریه، ولی سعی کن که یه مقدار جملاتت بره به سمت مثبت، بره به سمت همدلی، نره به سمت اینکه اینجا بازیه و من میخوام که مثلا درست بازی کنم یا اینجا مثل مافیه یا من باید، میدونی، تشدید نذار رو رفتن کسی. چون میگم حداقل الان که تازه واردی، الان شما جزء خانواده دارید میشید، ولی اینجا الان همه دیگه یه انسی با هم گرفتن، اولش کارت گرفتن بچه‌ها که مثلا فکر کردن شاید اینم ببخشید میونه که مثلا من خیلی عذرخواهی، این صحبتی که شما با من کردین و مثلا که با چند نفر صحبت کردین، حالا من که اصلا همش دوربین روشن. آره من که اصلا پشت دوربین قطع شده، من درباره این چیزا صحبت نکردم که این کار اگر پشت دوربین اتفاق میافتاد یه چیزی بود که تیم می‌خواست. وقتی من دارم دوربین نه من میتونم یه چیز بگم. من اونجایی که شما صحبت کردین که من و الناز نشسته بودیم که من اصلا راجبش با کسی اصلا صحبت نکردم.
مثلا دلیلی هم ندونستم صحبت کنم، حالا جلو دوربین دارم میگم، ولی مثل اینکه شما چند جا گفتین و چون حالا از قبل که شما اینجا نبودین کسی دیگه این حرفو زده و این اتفاق افتاده و یه مقدار حالا روی این قضیه گارد دارن، کسی که این حرفو میزنه شاید فکر کردن که مثلا شما مثلا شاید میخواین کسی رو حذف بکنین یا این حرفا مثلا از اول میخواین بازی بکنین، روتون گارد گرفتن. مثلا شما هم یکم مثلا میدونم بیشتر مثلا اصلا سروش تمام صحبتاشو ببین، وقتی وارد یه جایی میشی که غریبه هستی انگشت نما میشی. خب چون تو با همه فرق میکنی، تازه اومدی، میخوان که وصله ناجوری توی اون جمع به نظر میای. خب ولی من میگم باید حرفای طرفو بشنوی، نه اینجوری بفهمی که تو پر میکنی، فقط میزنی و میگی من آخر تو رو هضم میکنم، از یه جای دیگه ای پس ذهن آدم میاد. بعد تو بگی اوکی تو این کارو کردی، هر کسی رو یه تایمی بالاخره بهش میدن که تو دوباره اینو اگه حسن داری دروغ یا راست میگی، حسن نیت تو به من ثابت کن. من نمیدونم چی بگم، من احساس میکنم یه روز خیلی کمه واسه اینکه مسعود این همه حرف بهش زد، یعنی باید کم کم میرفت بالا. فکر میکنم خیلی زود بود. رأیمون مشخصه. خب اوکی. الان تو اوکی با نظر من اوکی. آفره یه جور عجیبی بود که انگار واقعا یه بازی و چالش بزرگی برای من ایجاد شد که خب الناز این همه گفتی که اگر گزینه حذف خودم باشه من خودم رو حذف میکنم، ولی خب من این حرفم زدم که اگر دلیلی به حذف کسی نداشته باشم این کارو میکنم. من انگار واقعا تصمیمم گرفته شده بود، فقط دو به شک بودم تا زمانی که برسم و 2 تا آفر رو بخونم. به کی بگیم که رأی سوم باشه؟ مسعود، روزا، سروش نمیتونن باشن 100%. امیررضا هم خیلی ساده است. آره. یهو مثلا یه حرفی میزنه اون چیزی که نباید میشه. تو با آیسا صحبت کن، من با دانیال. میخوای تو با آیسا صحبت کن، اگر نشد من با تبسم حرف بزنم. اوکی. چون آیسا یه ذره الان هنوز چون اومده و به عنوان اینکه خودم دخترم و اون دختر شخصیت خانوما رو یه ذره بیشتر متوجه میشم، شاید دلش نخواد الان حتی واسه روز دوم یا رأی گیری که دوم میشه بیاد یه رأی بده که دلیلی نداره. ولی تو داری اینو میگی حرفو زد. دانیال این حرفو به تو زده. خب من همینو دارم میگم، با دانیال صحبت کنم. آیسا ولی اینطوری نگفته دیگه. آیسا نگفت. برای همین آیسا شاید دلیلی، اگر دلیلی داشته باشه حذف میکنه، دلیل نداشته باشه شاید به خاطر اینکه میگم جنسش خانومه بیا نیاد خودشو الان واسه روز دوم خراب بکنه. ولی دانیال تکلیفش مشخصه، انگار به تو اینو گفته. آره. و اگر دانیال نشد با تبسم من حرف بزنم. باش. چون گزینه دیگه ای نداری. نه نداری. و این حرفی که الان اینجا زدیم، تصمیمی که گرفتیم، دوست دارم اینم الان با هم اینجا ببندیم که مثل بچه ها نشه. یا یکیمون توی یه شرط اساسی قرار بگیره و بیاد بیان بکنه که چی گذشته، چه تصمیمی گرفتیم. از الان بدونیم که بگیم، نگیم، کی بگیم، چی کار کنیم. نگیم تا لحظه‌ای که برم پیش اسب تروی. بعد از رای گیری بگیم. آره. منم نظرم همینه. یعنی چون قبلش که بگیم براشون خیلی چیز مثل همون لحظه‌ای که سحر گفت برای خود منم استرس به وجود اومد. نگیم تا بعدش. به نظر منم همینه. و اینی که من الان با تو بستم مطمئن باش به هیچ عنوان حرفشو نمیزنم. هیچ جوره، نه سر نخی میدم، نه اطلاعاتی میدم، نه نشونه میدم، نه آفرا رو توضیح میدم، هیچی نمیگم تا بعد از رای گیری. اوکی. موافقی؟ موافق. احساسی تصمیم نگیری ها. تو هم همینطور. بریم. این دهنی میخوری؟ نه قربونت. اوکی. فقط میخوام نتره که اون. نه اوکی. راحت باش. اگه میبینی منم اذیتت میکنم برم بیرون یه ذره خلوت. نرفتم بیرون که نگن رفت کسی با کسی حرف بزن. خیلی اتفاقایی که بیرون میفته من نباید واقعا اینجا باشم. من پارسال تو همچی روزای خواهرزادمو 14 سالش بود دست دادم. سرطان. وای. و سالگردش امروز.
بعد شب عکس سنگ قبلش رو برام فرستادن و اصلا میگم چیزایی که انقدر میگی تو خودتی یا میریم هم بخشید نمیخواستم نه راحت بشه بچه 2 سال زهش کشید نتونستیم نگهش داریم نه خیلی درد بزرگیه خواهرم باشم اینجا خیلی درد بزرگیه بچه بجایی که مدرسه باشه داریم مراسم میگیره من نمیتونم مثلا خودم باشم حرف بزنم کسی که از دسته شدم اینقدر برام عزیز بود و یه بچه خیلی تاثیرگذار بود تو خانواده و این بچه 14 ساله جوری داغ داره کرد که هنوز نبودنش داره آتیش اون میزنه و امسالی که نیستم حالم خیلی بدتره و این مریضی سرطان واقعا امیدوارم واسه هیچ خانواده پیش نیاد ولی 2 سالی که بچه درگیرش بود حالمون خیلی بد بود و میخواستم فقط یه پیام بگم به اون کسایی که این روزا رو میدونن گذروندن اینکه درکتون میکنم با تمام وجود امیدوارم هیچ کدومتون هیچ این روزا رو نگذرونید چون واقعا دردناکه و اگر حتی 1 ریال از این برنامه برنده بشم مسلما همه رو به بیماری‌های خاص میخوام هدیه کنم. ایشون میگه شما بهتون دیکته شده. به نظرت مایی که 11 روز اینجاییم با اعصاب و روانمون بازی شده، انواع شوکای عصبی، ابهامات، شما تازه دیشب اومدید، اتفاقات بد، دوستامون دونه بدونه به ناچار یا حالا بالاجبار هر جوری که بوده رفتن، موندیم اینجا در شرایط، سعی کردیم همه چی بر اوضاع بر مهر و محبت باشه، نخواستیم کاری بکنیم، ما دیکته شده ایم. بعد شمایی که تشریف آوردی اینجا برات شب اول نمیذارن حذفت کنن، مثال ما که هیچکی رأی ندادیم ولی یه شیلد برات گذاشتن، این یه امتیاز. روز قبلش رفتی فرش خوابیدی تو ویلا، ما ساعت 4 صبح پا شدیم اومدیم اینجا، راه به راه 5 ساعت تو راه بودیم رفتیم اونجا. بعد شما دیکته شده اینجا میشم من، شما میشی آدم خوب، بعد روزی $10,000 تو در میاری، واسه تو به این هوا نمیخوری. اگه هم برای تو پولی نیست برای ما هست، اصلا برای بچه‌ها هست. اصلا میخوام با $200 از اینجا برم، پول هر چقدر اینجا بمونم با هم من نمیذارم بیاد. خودش فهمیده الان من دارم بهش چی میگم، اون خیلی خوب میدونه من دارم چی میگم. دیکته شده، کافر همه رو بگو به خیش خود پنداره. نه دیکتهش منظورش اینه که مثلا ماها اومدیم پیش تو چغالی کردیم گفتیم اینجوری شده اینجوری شده تو برو بگو. نه خیر منظورشون نیست. منظورشون نیست. کسی که اینجا مردم خودشون این برنامه‌ها رو میبینن میدونن اینجا تنها کسی که اصلا امکان نداره کسی روش تاثیر بذاره، ولی از دیروز به من القا شده باید بازی بکنم. من حال میکنم با این آقا بازی بکنم. حالا اگه تونست اون میده منو بیرون، نتونست من میدم بیرون، که میدمش بیرون. مثلا اگه ندم بیرون که دیگه الکی اینجا موندم، میدمش به هر جوری شده میدم بیرون. تمام تلاشمو میکنم. حالا میخواد اسمش خاله زنکی باشه، میخواد رای خریدن باشه، میخواد هر چی باشه. خلاصه منم اینجا یه قاعده بازی رو بلدم. من میخواستم شیر بکنم این پول رو با همه. شما روز اول اومدی میگی دیگه خیلی بورینگ میشه، انگلیسی هم صحبت میکنه مثلا، بورینگ میشه اگه بخواد ما کسی رو ندیم بیرون. بابا بذار اول راپات خشک بشه. اومدی اینجا جاپات، بعدن اینجا ویلا یه سری قوانینی هم برای خودش داره. نمیشه تو پاشی از راه نیومده میشینی تو باکی بدی. به تو چه؟ تو باکی بپرس خوبی اگه راست میگی. یه سری سوالات میواسه اصلا به سیسش نمیخورد بخواد این همه فکرش کار بکنه اینا رو سوال کنه. تو رو چه حساب، رو چه فکتی میخوای فردا رأی بدی؟ به کی میخوای رأی بدی؟ بعد میای اونجا میشینی هیچ حرفی نداری بزنی و برمیگردی میگی که نه رأی نمیخوام بدم. حالا نمیدونم جلو آیس تازه وجود داری بیاد رأی بده. من 7 رأی میخرم برات خوشگل. از امشب 7 تا 7 هست تا روزی که من تو این ویلا باشم.
نبودم که ایشالله دوستان 6 تا میدن. میشه که تو اومدی 1000 تا باگ داری، دروغ میگی، میدوی میپری اون و از اون میدوی میری با اون صحبت میکنی، با یارو رو اومدی از پشت بغل کردی باهاش عکس بگیری. مگه اینجا فیلم برداری شیرینی خورونه؟ مگه یارو دوست نداره اصلا پارتنر داره نمیخواد با اون عکس خودتو ببینه؟ در مورد عکس گرفتن مثلا یه ذره ناراحت نشدم، یهو شوک شدم، چون مثلا روز اولی بود که حالا روز دومیه که ما همو میشناسیم و خب شایدم میگم آدم رویه دیگه، یه ذره احساس میکنم مثلا شبیه من داره خیلی رو بازی میکنه، دوست داشته شاید خیلی سریع با آدما رفیق بشه، ولی خب شاید از نظر به کام بعضیا بد بیاد و مثلا از نظر خود منم میگم یهو من شوک شدم، واقعیت ناراحت نشدم. حالا من اینو دیگه نمیخواستم اونجا بگم، منم نگات میکنم 11 روز اینجا من یه صبح بخیر اینجوری رو به زور میگم با این بچه‌ها. اول اینا صدا زدم بیا اینجا، میخوام این مسئله مهم بهت بگم. چی؟ ما تو خزانه که بودیم قرار شد که من با دانیال صحبت کنم. بعد تو هم خزانه که بودیم مثل که دانیال و مسعود با هم دیگه بحثشون شده. آره فهمیدم، شنیدم یه چیزایی. مسعود میخواد به اون رأی بده، اونم گفته امشب میخوام به اون رأی بدم. یعنی گزینه دانیال الان از بین میره. خب یه چیزی بگم، الان یکی از همون تیمی که گفتیم رازان، خب اون اومد به من گفتش که ما امشب همه میخوایم بهش رأی بدیم. فهمیدی؟ دانیال؟ پس اینجوری من و تو یکیمون حذف میشه، چون ما رفتیم خزانه. خب یه چیزی ببین، بحثش تنها با اون نبوده، با اون نفری که بحثش شده فقط با اون بحث نبوده. خب اوکی اون حذف نمیشه، ولی با بقیه هم بحثش شده، یعنی با سهر، روزا، با اونا هم بحثش شده. خب همگی با هم ریختن روش، برای همین من فکر میکنم میتونیم این کارو بکنیم و تو میتونی قانعش بکنی که رئیس باند کیه و فلان و اینا، یعنی خط تو کی میده، قانعش بکنی بگی اگه این بره بقیهشون مثلا تیمشون اصلا میپاچه و میشه بقیهشون هم انقدر بهونه دستمون میدن به مرور که بخوایم این کارو بکنیم. به نظرم چیزی که من فکر میکنم باش صحبت کنم. میخواسته راه 11-12 روزه که ما رفتیم و توی یه شب واسه خودش بره، ولی نمیدونه که ما توی این 11-12 روزی که اینجا بودیم انقدر حرمت همدیگه رو نگه داشتیم. بچه‌ها هومن صبح به صبح میاد من موهاشو درست کنم، از پشت داد میزنه دخترا اجازه هست، مسعود میخواد رد بشه در میزنه اجازه هست. من یهو دیشب دارم اسپره میزنم یهو در اتاق باز میشه میاد تو. خب این خیلی زشته. ما امروز رفتیم خزانه، خب چون تو تازه اومدی داستانا رو نمیدونی که چجوریه. تو خزانه البته اینا دارم میگم که متوجه باشی و تو مورد اطمینان منی که دارم اینا رو بهت میگم. این قضیه تا شب نباید درس باز کنیم بین بچه ها. 2 تا آفر به ما دادن. یه آفر بود که ما میتونیم 1/3 از پولو برداریم و از بازی خارج بشیم. آفر دیگه این بود که ما $5000 به این خزانه اضافه بکنیم و 1 نفر رو حذف کنیم، اما شرط داره 3 تا رأی نیاز داره، یعنی رأی من و الناز و دیگری. من و الناز خیلی منطقی، یعنی اونجا واقعا هم احساسمون درگیر این قضیه است. حالا تو بین بچه ها نبودی، ما عادت کردیم به هم دیگه، خیلی چیزا رو خاطرهای قشنگی داریم. ولی خب اولش که اینجا یه بازی، دومندش این که این داستان برای هممون داره پیش میاد و ما همه رو ریختیم رو دایره، از همه، از تو، از آیسا، از فلان، همه رو من و الناز خیلی منطقی ریختیم رو دایره که این مشکل داشته، اون مشکل داشته، کدومشون بیشتر از همه مشکل داشته و داره مشکل به وجود میاره. دیدی که دیروز که تو وارد ویلا شدی دقیقا ما یه بحثی داشتیم همه با سحر، اوکی؟ بعد این شد که من و الناز قرار گذاشتیم که من با تو صحبت کنم و امشب رأی رو به سحر بدی، چون که ما 3 تا رأی نیاز داریم. من دادم،
النازم داده فقط یه دونه رأی نیاز داریم، چون اگر زیر اون باشه ما حذف میشیم. متوجهی؟ و الان توی بحثی که شما مثل زمانی که ما توی چیز بودیم، خزانه بودیم، متوجه شدم که شما یه بحثی کردین که اومدم اونجا هم نشستم باهات صحبت کردم، ولی خودی که کامل متوجه نشدم. ایشون خط میده به همه، یعنی از اونجایی که پیامک میده، از نمیدونم این کارهایی که حالا دارن میکنن. خیلی دختر خوبیه، من دوستش دارم، قلبی دوستش دارم، ولی به خاطر یه سری رفتارهایی که تو نمیدونی قرار ما این شده که این پوینت منفیش بیشتر از همه است و ما اینو چیز بکنم. من الانم متوجه شدم سر حرفایی که شما زدین اولین بحثتون با اون بوده، درسته؟ نه با سهر نبود، با مسعود بوده. خب این سهر دخالتی نداشته؟ سهر سقوط کرده بود. خب صحبت فقط با مسعود بود، با سهر صحبت نکردم. حالا میخوام نظرتو بدونم. ببین اینکه هومن واسه چی به من گفت خیلی برای من عجیبه. شاید از یه طرف فکر کرده که من چون اولین روزامو دارم میگذرونم یه جور اعتماد من جلب بکنه که در ادامه با هم بازی بکنیم و بریم جلو، یا اینکه چون من دیشب گفته بودم که من فردا حتما رأی میدم اگر اتفاقی بیفته، گفته خب دانیال یه رأی باز داره و میخواد این کارو بکنه، من این آفر رو بهش بدم که شاید رأیو بده، شاید بگیره شاید نگیره. یکی از این دو دلیل میتونه باشه، ولی فکر کنم دومیه، چون خودش هم به من گفتش که گفته بودی که اگه اتفاقی بیفته رأی میدم. منم گفتم رأی میدم ولی نه به ناحق، پشت دست کسی هم بازی نمیکنم. بچه‌های خیلی زیادی هستن که میتونن به سحر رأی بدن و باش مشکل داشتن تو این ویلا. یعنی تو انتخابی که میدونم که حالا با توجه به دوستی که بین من و تو هست اومدی به من گفتی، ولی اونا تو بازی بودن. من روی حسابی که نه ببین اونا تو بازی بودن و چالش داشتن با سحر. خب آخه رو حرفی که خودت دیشب زدی من رأی میدم، من ممکنه رأی بدم. تو گفتی که دیشب در اومدی گفتی که من از فردا شب هی میخوام رأی بدم، درست؟ نه گفتم من دقیقاً عین این جمله رو به همه دوربینا گفتم من اومدم که بازی بکنم و اگه قرار باشه هممون 10 نفری وارد بشیم و 10 نفری خارج بشیم بازی نیست. خب من میگم که باید رأی بدیم، کارت ها اجرا بشه که بازی به شکل قشنگی واسه مخاطب نمایش داده بشه که بورینگ نباشه. اگر من هوای تو رو داشته باشم هممون با هم دیگه بیایم هممون با هم دیگه بریم زیبایی نداره. درسته. ولی من اگر به جایی برسم که باید رأی بدم رأیو میدم، خب ولی نه ناعادلانه و بدون هیچ فکتی. باید فکتی داشته باشم که بشینه تو مغزم بگم آقا این آدم این آپشنا رو داشته، این کارها رو کرده و من الان دوست دارم که تو بازی نباشه. سحر همچی کاری رو نکرده برای من هنوز. یعنی من هیچ چیزی، من 24 ساعت اینجا قربونت، هنوز نه بچه‌ها رو شناختم نه چیزی. اینکه تو 2 نفر برین یا 1 نفر برین شاید مثلا بتونه یه دیتایی به من وارد بکنه که 2 نفر رو از دست میدیم یا 1 نفر رو از دست میدیم. این یه داستانه. و اینکه بچه‌هایی که توی ویلا نشستن پایین که شاید اصلا با مشکل دارن با سحر، به راحتی میتونی رأیشون رو داشته باشی. بعد اصلا ناعادلانه است که من بدون هیچ فکتی بخوام پشت این داستان بیام و به سحر رأی خروج بدم. اوکی پس میدونی چی میگم؟ اوکی متوجه شدم. پس الان یعنی رأیت منفی. من مطمئناً شاید به کسان دیگه توی بازی رأی بدم، ولی با توجه به منطق و چیزی که تو ذهن خودم پیش من با تو مشکل دار میشم، بدونیم که اینو میگم بهت پشت سر انجام نمیدم. میگم هومن به خاطر این داستانایی که پیش آوردی من امشب به تو رأی خروج میدم. از اینکه بخوان آفرشون رو روی من سویچ بکنن ترسی ندارم، چون که اگر که من مورد اعتمادش نبودم خب به من نمیومد این آفر رو بده. ولی متاسفانه بازی اینجوریه که از هر سوراخی ممکنه یه دفعه بخوری. یعنی میاد بهت پیشنهاد میده، میخواد تستت کنی که خودت چه جواب میده، از جواب تو خودت رو حذف کنه. ولی متاسفانه این داستان اینجوریه که من هنوز نیافتادم تو بازی و نمیدونم اینجا چه خبره. باش صحبت کردم، با دانیال صحبت کردم، قبول نکرد. من هیچ چیزی رو سحر ندارم. میکنه انتخاب من اشتباه بود. خودش هم گفت کنیم با بچه هایی دیگه صحبت میکردید بهتر بدونیم بیشتر سحر رو میشناختن. من هیچ که نمیشناسم. من رأی دارم به آدمی که باشم نمیاد ازش بشنیدم. اون چیزایی که تو فکرمه. با این آدم مشکل ندارم. بهت گفتم بشنیم. چون بگم باش به نظرت؟ نه قبول نکرد. صراحتا گفت نه.
بهش توضیح داده که به خاطر خزانه ما باید این کارو بکنیم؟ گفتم الان هم میدونه داستانو، هم میتونه بره بگه ما نمیدونیم چجوریه داره. بهش گفتم نه، ولی به نظرم که برو با توسط صحبت کن. خیلی هم نشد چی؟ یه گزینه دیگه پیدا میکنیم. چی به نظرت؟ نمیدونم، حالا تو اول واسه توسط صحبت کن تا من فکر میکنم. برو. ازت یه خواهشی که دارم اینه که چون مورد اعتماد بودی من تو رو انتخاب کردم برای حرف زدن، دوست دارم کسی نفهمه حالا تا آخر شب یا حالا هر وقتی که خودمون خواستیم بحث رو باز بکنیم حرفش رو بزنیم. ما دونه دونه بچه ها رو بررسی کردیم، اسم همه رو آوردیم که به یه تصمیمی برسیم، دلیل بیاریم که ببینیم چه اتفاقی بیفته. و بیشترین نظری که بود نظر من روی سحر، نظر من روی سروش بود و دلیلایی که من آوردم و این که گفتم که خب الان اینا یتیمن و خطا و سر نخا رو سحر داره میده، هومن قبول کرد، پذیرفت که مثلا پس اوکی رایمون اون، چون تقریبا به یه اندازه مشکل بود با جفتش. حالا مثلا من خودم از یه رفتارش میگم دوستی چیز نداریم بخوام الکی بخوام طرفداری کنم، از همون شاید 12 ساعتی که زودتر شناختم دارم صحبت میکنم. این لحظه ای که من اومدیم بچه صدا زدن عکس بگیریم، مثلا دیدم سحر رو پشت بغل کرد، یکم شوک شدم، چون من سر همین داستان اتفاقا با هومن دیروز صحبت میکردم که با سر همچین داستانی با یکی از دوستان به مشکل خوردم. کلا فرقی نمیکنه خانم متأهل باشه، مجرد باشه یا تو رابطه ریلیشنشیپ باشه، برای تاچ کردن یه خانم باید ازش اجازه بگیریم. دقیقاً. خب این حرکت زشته واقعا. آره، و اینکه سحر متأهله که دیگه بدتر. شاید اون عکس‌ها همسرش ببینه، حالا اون میگه همسرم، اصلا بحث این نیست، همسرش خودش اجازه بگیری از یه زن، به حقوقش احترام بذاری. من خودم دوست ندارم، نمیپسندم برای خودم. من اینو حداقل از خودم مطمئنم که از اولش گفتم من رنگ نمیدم مگر اینکه خزانه برم و دلیل داشته باشم و اگر دلیلی نداشته باشم رو کسی خودم رو حذف میکنم، میدونی؟ و دقیقا همین حرفی که زدم دقیقا همین آفر براتون و این بودش که ولی در هر صورت اگر رأی امشب 3 نشه، یعنی رأی من هست، هومن هست، 2 رأی، به یه رأی سوم احتیاج داریم و من کسی جز تو نداشتم، چون که خودت دلیلایی داشتی نسبت به سحر و اینکه کس دیگه واقعا مورد اعتمادم نبود، چون سروش، روزا، مسعود رنگ نمیدن به سحر و اینو مطمئنم. بچه‌های جدیدم برای اینکه سفید بمونن این کارو نمیکنن چون تازه اومدن. امیر رضا هم که اصلا میدونی چون انقدر چیزی تو دلش نیست یهو میره میگه، یا مثلا ممکنه این کارو نکنه چون مثلا دلیلی نداره. چه کار سختی، الان فهمیدم چی شد. آره. اصلا من نمیگم که ایشون اصلا نمیخوام پشت سرش کلا انقدرم دیگه سفت و سخت صحبت بکنم، ولی روز اول اومد از من پرسید که تو نسبت به شخص خود من چه حسی گرفتی و من برگشتم گفتم حسی که حالا توی این 1-2 ساعت گرفتم اینو که خیلی به نظر آقای محترم و موجه و با ادبی به نظر میرسید، ولی خب حالا درسته این برخوردار رو با من به شخص همه اینا با من نبوده، ولی چیزی که بچه هم دارن تعریف میکنن خب انگار که مثلا من قضاوت اشتباهی کردم. و تازه مثل این که دیشبم رفته بوده بالا، ما هیچ کدوممون اجازه نداریم بریم اتاق رپورتاج، مثلا اتاق فکرمونه دیگه، در مورد فکر کسی بریم اونجا گوش بدیم. هومن سر همین قاطی بود که میگه من در اتاق رپورتاج زدم، گفتم این وایساده پشت در داره گوش میده. چه کاریه؟ تو هنوز چند ساعت داخل یکی داشته رپورتاج میداده، مثل اینکه اینم وایساده بوده پشت در که هومن در رو باز میکنه قاطی میکنه.
خیلی زشته این. ما هومن بیچارش تا نصف شب لباسشو عوض نمیکنه اینجا که نره بالا اتاقش، که نره اتاق رپورتاژه، که یه موقع مثلا کسی ناراحت نشه، حرف کسی رو نشنوه، یا مثلا تیم کارگردانی حرفی نزنن. ولی تو نیومده، همش من احساس میکنم دنبال اینه که در بیاری ببینی کی چی میگه، کی با کیه، کی با کی نیست. یا همون لحظه‌ای که ما میگیم مثلا سروش تا الان 3 تا رأی داده به 3 نفر، سری میخوای خودتو بچسبونی به سروش، مثلا اون حالت تیم بازیه رو در بیاری. در هر صورت به زودی مشخص میشه دیگه این قضیه، 100% معلوم میشه. من برم 4 تا عکس بگیرم از خودم. فکر میکنی بازیشون نباشه باز؟ اینکه یه تک نفر از بین بچه‌ها انتخاب کنن که رای ببین شما در هر صورت خزانه رفتین، خب روی شما هیچ گاردی نمیاد چون شما مجبور بودین. تنها گاردی که قراره بیاد رو منه. یعنی یه جورایی من اگر رای بدم، اگر رای ندم وجدان خودم ناراحته که تو بری. خب حالا راجع به هومن شاید مثلا من هومن یه شخصیت مرموزی داره، من ازش هیچی ندیدم، ولی قطع به یقینم نمیتونم بگم که مثلا آقا سفید 100 یا نه. خب ولی راجع به تو اگر تو بخوای بری، من خب این عذاب وجدانو میگیرم که این کاری نکرده بود که بخواد بره. یعنی من چیزی ازش ندیدم تو بازی که بخواد بره، یعنی این عذاب وجدانو میگیرم. اگرم بخوام رأی بدم اینجوری میشه که خب 2 نفر خزانه بودن، چاره دیگه‌ای نداشتن، تنها کسی که این وسط رأی داده برخلاف صحبتاش صحبت کرده تبسمه. با هومن تصمیم گرفتیم که نگیم. حالا ما همون استرس رو تا شب داریم، منطقیه که بگی که حداقل استرس نکشیم. سحر اصلا خزانه تو قابل قیاس نیست. خزانه که من و امیررضا رفتیم همینجا. چرا همش برای من همه چی متفاوته؟ برای منم همین بود. بشنو سحر، هی جواب نده. میشنوم. نه صحبتامو دیگه تمام بیننده ها الان 30 بار اینو شنیدن، اون بس الان تموم شد. نه اوکیه. بچه‌ها چی بازی می‌خوایم بکنیم به نظرتون؟ شاید بفرمایید. نتیجه این بازی مهم است. روی فرش قرمز تمام تو رو چشمات مثل آسمون آبی بود، پر از مهربونی و آرزو. بوی پل اومد و سیاه شد خیلی که پر بود از عشق و نور. رفیقای دیروز